به نام خالق آسمان ها و زمین. سلام، امیدوارم که حالت خوب باشه و سلامت باشی. من حامد سلیمی اصل هستم، بنیانگذار و مدیر آکادمی عمومی پک. خیلی خوشحالم که با قسمت 5 پک عربی جامعه کنکور در خدمت شما. تو این جلسه که یه جلسه خیلی مهمه، میخوایم با همدیگه جمله اسمیه و فعلیه، نقش های فاعل، مفعول، مبتدا، خبر و در انتها بحث محل اعراب و اینکه بگیم مثلا یک نقشی مرفوع، منصوب و مجروره یعنی چی، اینا رو با هم دیگه بررسی میکنیم. پس حواست لطفاً خیلی جمع باشه، تمرکزتو بیشتر کن، عوامل مزاحم رو بذار کنار، ششدانگ حواستو به اینجا بده، چون این مبحث بسیار مبحث کلیدیه که رد و پاش توی سایر تست ها، توی تست های قواعد، توی تست های ترجمه، اعراب، تحلیل صرفی که حتما اینا پیدا میشه و حتی تو قواعد سایر مباحث، مثلا قواعد اسمهای مختلف، فعلهای متعدد، اینا دیده میشه و فی‌الواقع یکی از بیسا و پایه های قواعد عربی هست که اگر اینو درست یاد بگیری چند تا از سوالا رو بسیار راحت میتونی حل کنی و فهمت از جملات در عربی میره بالاتر. خب بریم شروع کنیم به صحبت درباره این که ببینیم اصلا جمله اسمیه و فعلیه یعنی چی. در زبان عربی مثل زبان حالا فارسی، انگلیسی و بسیاری از جملات، ما برای اینکه منظورمون رو برسونیم به طرف مقابل از جمله استفاده میکنیم. تا الان هرچی بحث کردیم سر این بودش که مثلا فعل رو چطوری به کار ببریم، اسم رو چطوری به کار ببریم، انواع اسم ها در ترکیب های مثلا وصفی، اضافی، جمله های وصفیه و غیره رو کلا بررسی کردیم. به این رسیدیم که حالا اگر بخوایم ساختار یک جمله رو تشکیل بدیم، از عبارت ها و اسم ها و فعل های متعدد پشت سر هم استفاده کنیم، مثل این کاری که الان من دارم بدون فکر کردن انجام میدم و حرف میزنم و شما منظور منو میفهمیم، به این میگیم جمله سازی. و خب این در زبان عربی هم هست و بیسیک و پایه هر زبانی اینه که شما بتونین درش جمله بسازین تا بتونین ارتباط برقرار کنین و مفهوم شما رو اون کسی که میشنوه بفهمه و شما مفهوم اون کسی که داره حرف میزنه رو بفهمید و در برابر اون کسی که داره میخونه و مینویسه هم همینه. تو عربی بسته به این که جمله با اسم شروع بشه یا فعل، دو نوع جمله داریم. ببین منظورم از این جمله‌ای که اینجا آوردم با اسم و فعل شروع میشه این نیستش که ابتدای، یعنی مثلا تو اینجا یه پاراگراف داری، این پاراگراف یه جمله، دو جمله مثلا اینجا تموم میشه، دوباره یه جمله اینجا شروع میشه میاد پایین، یه جمله دوباره اینجا شروع میشه میره پایین. این جملات یه اینجا منظورم نیست که ابتدای جمله یعنی اینجا یا مثلا این جمله که اینجا شروع شده اینجا. نه، داخل این جملات هم میتونیم ما اگر در عربی باشیم یه جمله فعلیه مثلا شروع بشه دوباره بر خودش، یه جمله اسمیه دیگه دوباره شروع بشه. هر کدوم از اونها یک جمله مستقلی هستن یا با هم پیوسته در ارتباطن که به اون معنی اصلی کمک میکنن، به اون منظور اصلی کمک میکنن، یا اینکه نه، هر کدوم بر خودشون مستقلن و ارتباط اینا یه جوریه که منطق جمله به هم نمیخوره. پس حواست به این باشه که وقتی میگم اول جمله لزوما اینجا نیست، ممکن اینجا باشه اینجا باشه، ولی هر کدوم از این جملاتی که بخوان مستقلاً بیان اولشون یا با اسم شروع میشه یا با فعل. نکته اینجاست که اگر با فعل شروع بشه میشه جمله فعلیه و اگر با اسم شروع بشه میشه جمله اسمیه. خب فعلیه، اسمیه، اسمشون روشه. بررسی میکنیم جمله فعلیه اینه که در واقع یه فعلی میاد، حتما شما یه فعلی دارین، اصلا هر فعلی که میاد یک جمله فعلیه شروع میشه. به جمله من دقت کن، من میگم هر فعلی در جمله بیاد یک جمله فعلیه شروع میشه. ببین اینجا نوشتم شروع میشه یعنی چی؟ یعنی اینکه ممکنه، میگم گفتم باز تو اون پاراگراف این تا جمله داشته باشیم، یه دونه فعل اینجا داریم، یه فعل اینجا داریم، یه فعل اینجا، هر کدوم از اینا یه جمله فعلیه مختص به خودشون دارن تشکیل میدن و داخل اون جمله واحدی که اومدن دارن بررسی میشن. پس حواست به این باشه. بعد فعل حالا ما یا فاعل داریم یا نائب فاعل. ممکنه بپرسید نائب فاعل چیه؟ میگم خب خیلی راحته، شما جملاتتون و فعلتون یا معلومه یا مجهول که در جلسه بعدی بررسی میکنیم اینو، که اگر جمله معلوم باشه یا فعل معلوم باشه بهتره بگم فاعل میخواد، اگر فعل مجهول باشه فاعل رو حذف کردیم، مفعول آوردیم به جاش و اون مفعول جمله معلوم قبلی که در جمله مجهول جدید به جای فاعل نشسته شده نائب فاعل.
پس حواست به این باشه. حالا یه فاعل یا نایب فاعل، بعد مفعولم. خب اگر که نایب فاعل باشه که دیگه خب مفعول بوده، مفعول نداریم. ولی خب فرض می‌کنیم مثلا نایب فاعل در نظر نمیگیریم اینجا و ما مستقیم بریم سر مبحث این که اگر فاعل داشته باشیم و فعل ما متعدی باشه یا مفعول خواه باشه، بعدش حالا مفعول میاد. ممکنه فعل ما 2 تا مفعول بخواد، 2 تا مفعول میاد. و خب حالا من 3 نقطه گذاشتم اینجا، یعنی کلمات دیگه‌ای هم میتونه اضافه بشه، مثلا جار مجرور، مثلا فعل بیت یا هر چیز دیگه‌ای که صفت مضاف الیه ترکیب وصفی اضافی که میتونه کمک کنه به تکمیل معنای اون جمله. حالا جمله اسمیه چیه؟ جمله اسمیه در واقع هر جمله که با اسم شروع بشه میشه جمله اسمیه. مثلا 2 تا مثال آوردم اینجا. گفتم چی؟ یغفر الله الذنوب برای جمله فعلیه و المعلم یشجع طلابه علی الاجتهاد برای جمله اسمیه. ببین یغفرو اینجا فعله، خب الله فاعلشه، از ذنوبه مفعولشه، که حالا الان بهت یاد میدم چجوری مفعول فاعل پیدا کنی. خیلی راحته، مثل فارسیه. از فعل میپرسی چه کسی بخشید، چه کسی میبخشد، میگه خدا، پس این میشه فاعلش. از فعل دوباره میپرسی چه چیزی را حالا خدا بخشید، میگه گناهان را، خداوند گناهان را میبخشد، ذنوبه، پس این میشه مفعول ما، این میشه فاعل ما و این میشه فعل ما. دقت کن، چون جمله ما با فعل شروع شده پس میگیم جمله فعلی است. حالا میریم جلوتر. من گفتم جمله اسمیه با اسم شروع میشه. تو اینجا 2 تا بخش داره جمله، 2 تا بخش مهم، 2 تا ارکان مهم جمله اسمیه که هر کدوم رو حذف کنیم دیگه جمله اسمیه ما ناقصه و جمله در کار نیست. حواست باشه. تو بالا ارکان اصلی جمله فعلیه رو من گفتم، فعل، فاعل. فعل، فاعل، دو تایی که نارنجی کردم ارکان اصلی جمله فعلی است. حالا فعل، فاعل یا فعل نائب فاعل. ارکان اصلی جمله اسمیه مبتدا، خبر، که حالا با هم دیگه این نقشا رو مفصل بررسی می‌کنیم امروز. همه این نقشا رو میگم که حالا محل اعرابشون چیه و غیره. ولی خب علل حساب تو اینجا رو نگاه کن. جمله اسمیه اومده المعلم یشجع طلابه علی الاجتهاد. 4 تا اینجا چیز مختلف المان اومده که این جمله رو ساخته. قسمت اول میگه المعلم، پس با اسم شروع شده جمله، یعنی معلم چی کار میکند؟ تشویق میکند. حالا من بعداً توی مثال ها با هم دیگه بررسی میکنیم تو بحث خبر، که خبر یا میتونه اسم باشه یا میتونه فعل باشه. مبتدا لزوما اسمه، مبتدا حتما اسمه، که اگر اسم نبود جمله اسمی ساخته نمیشد. ولی خبر میتونه اسم باشه یا فعل باشه، که در حالت فعلیه این چیزی که مشابه اینجا میبینیم، معلم تشویق میکند مبتدا خبر طلابش رو، یعنی چی؟ حالا این طلابه مفعول جمله فعلیه‌ای که داخل جمله اسمی است. ببین یشجع اومده، نکته رو بالا داشته باشه، در واقع هر جایی جمله یه فعل اومده باشه جمله فعلی شروع میشه. اینجا فعل اومده، یه جمله فعلی داخل جمله اسمیه شروع شده، پس این برای خودش فاعل داره که هو مستتر هست. اینم بحث میکنیم یعنی چی. این طلابه مفعول، هو مضاف الیه، علی الاجتهاد هم جار و مجرور که اومده و بررسی شده. خب امیدوارم این 2 تا مثال خوب درک کرده باشه. حالا بریم جلوتر، اون قسمت هایی که ندونستی کامل برات جا میافته. میگه به هر یک از اجزای اصلی جملات یک نقش یا محل اعرابی نسبت داده می شود. اجزای اصلی ها، ببین گفتم ارکان مهمه. یه نقش یا محل اعرابی. وقتی که فعل تو مفعول خواه نیست پس مفعول نمیاد، پس مفعول جزء اون جمله نیست و اصلا نقشی حساب نمیشه اونجا. ولی وقتی فعل تو مفعول میخواد حتما باید مفعول بیاد، و وقتی مفعول میاد مفعول اینجا جزء نقش‌های اصلی میشه و محل اعرابی براش تعریف میشه. اعراب یعنی صرف فعل، یعنی اینکه جایگاه‌های مشخصی در جملات مختلف هستن که اگر این کلمات بیان اونها رو پر کنن باعث میشه که بتونن ما بگیم آقا مثلا این در جایگاه منصوب و در جایگاه مفعول نشسته. یعنی این کلمه‌ای که اومده برای ما مهم نیست چه کلمه‌ایه، حالا نوعش مهمه که حالا مثلا باید اسم باشه، ولی خب
حالا که اومده در جایگاه مفعول نشسته و معنی فعل رو که مفعول میخواد رو کامل میکنه، پس به این بگیم مفعول و محل مفعول همیشه چیه؟ منصوبه. یعنی مهم چه کلمه ای میاد اونجا، هر کلمه ای که میاد تو محل مفعول قرار میگیره اعرابش باید منصوب باشه. پس امیدوارم نقش و محل اعرابی رو فهمیده باشی یعنی چی. حالا برای فاعلم همینه. برای من مهم نیست که فاعل من ضمیره یا اسمه، هر کدوم که در جایگاه فاعل نشسته باشن که حالا الان جلوتر بهت یاد میدم چطوری پیدا کنی که مثلا حالا اسم یا ضمیره و چی تو جایگاه فاعل نشسته یا چی تو جایگاه مفعول نشسته یا چی مبتدا یا چی خبره. هر کدوم از این حالا فاعل، مبتدا و خبر تو جایگاهشون بشینن، محل اعرابی اینا مرفوعه، یعنی او میگیرن، یا حالا حالتهای دیگه که الان با هم دیگه بررسی میکنیم. پس حواست به اینا باشه که تعیین کنی. مثلا الان خبری که اینجا باشه اگر از نوع خبر جمله یا خبر فعل باشه، ما به این میگیم جایگاه مرفوعی داره. خب حالا اینجا هم گفتم دیگه، اگر فعل جمله متعدی باشه مفعول جزء نقش‌های اصلی و ضروریه. اگر مجهول باشه جمله، نائب فاعل جزء نقش‌های ضروری و اصلی جمله حساب میشه. خب حالا فعل مجهول با هم دیگه میخونیم، نائب فاعل اونجا بهتر و بهتر بررسی میکنیم. قبل اینکه برم سراغ این نکات، من یه چیزی این آخر جزوه آوردم اینو بهت بگم که انواع اعراب اونجا برات جا انداختم که هر اسمی که یا هر فعلی که تو جایگاه‌های مختلفی که نقش‌های اصلی و ارکان جملات زبان عربی رو تشکیل میدن، مثل همون ارکان جمله فعلی یا ارکان جمله اسمیه قرار بگیره، یه اعرابی بهش نسبت داده میشه. میگن که آقا اگر تو فاعلی، اگر مبتدایی، خبری، نائب فاعلی باید مرفوع باشی، یا اسم افعال ناقصه‌ای که حالا بعداً اضافه میشه به این لیست تو باید مرفوع باشی. ببین اینجا هم نوشتم نقش‌های مرفوع، منصوب و مجرور دیگری هم به این لیست اضافه خواهد شد، فقط اینا نیست. ولی خب حالا علل حساب اینا رو تو بدون. اون مثلا توی که در جایگاه مفعول نشستی تو باید منصوب باشی. اینا قواعد اساسی از زبان عربی هستن، یعنی اینا قواعدی که هیچ کس نمیتونه اینا رو تغییر بده و اگر تغییر بده کل زبان رو به هم ریخته. مضاف الیه یا اسم مجرور در ترکیب جار و مجروری که در جلسه 4 جلسه پیش بررسی کردیم هم اینا مجرورن. حالا یعنی چی مرفوع، منصوب و مجرور بودن؟ اینجا را دقت کن. ببین اون کسی که مرفوعه، یعنی در جایگاه فاعل، مبتدا، خبر، نائب فاعل و چیزایی که بعداً اضافه میشه جزء لیست های مرفوعی نشسته باشه، تو جمله اگر بتونه باید او بگیره، ضمه بگیره. اگر بتونه باید تنوین بگیره، یعنی اولویت با تنوینه، حالا نشد او. و اگر جمع مذکر سالم باشه باید چی بگیره؟ آفرین، اونه بگیره. اگر مثنی باشه باید آنه بگیره. اینو تو جلسه 1 گفته بودم بهت. حالا اونایی که منصوب هستن، یعنی در جایگاه منصوبی نشستن، مثل مفعول یا مثلا خبر افعال ناقصه و اینها که بعدن اضافه میشه، یا باید ا و ان بگیرن، یعنی فتحه یا تنوین فتحه، یا این اشتباه شده، این دو تا باید، این باید به این باید بیاد به این، اشتباه نوشته شده. در جمع مذکر سالم اینه میاد، در مثنی عینه، مثلا کتابت عینه که میگفتیم. دوباره اینجا برعکس اومده. اگر مجروری هست، یعنی مضاف الیه یا اسم مجرور و این حرفا، یا یعنی کسره و نشانه تنوین کسره میگیره، یا اگر نتونست به جمع مذکر سالم بود میگیره چی؟ اینه. در مثنی عینه. پس این مثنی باید عینه بگیره، جمع مذکر سالم اینه بگیره. اگر دقت کرده باشین نشانه منصوبی و مجروری بجز این دوتا قسمت اول در جمع مذکر سالم و مثنی یکی هستن. پس چی ما تشخیص میده که بفهمیم آقا بالاخره این باید منصوب یا مجروره؟ یک کلمه اومده ما نقشش نمیدونیم، میخوایم از رو محل اعراب حدس بزنیم که اون بالاخره چیه. ما باید از شواهد و قرائن جمله و از ترجمه بفهمیم اون چیه. شاید لزوما این عینه به ما نگه که بالاخره این منصوب یا مجرور. و این نکته هم توجه داشته باش که دوباره حالا برگردیم به نقش‌ها. بعضی اسم‌ها در عربی کلاً علامت نمیگیرن. تو کتاب درسی نظام قدیم این بود، تو کتاب‌های شما حذف شده. احتمالاً بچه‌های انسانی دارن تو کتاب نظام جدید که به این کلمات میگیم کلمات مبنی. به کلماتی علامت میگیرن، کلمات معرب. حالا مهم نیست این لفظ.
پس بدون که مثلا یه سری کلمات همیشه علامتشون ثابته دیگه. تو بحث صرف فعل هم بهت گفتم مثلا هو همیشه هو است، هو نداریم که مثلا این ای بشه اون او بشه. نحنو همیشه نحنو، هازهی، اسمای اشاره، ضمیرها، اینا همیشه ثابتن. یعنی گوش کن، اگر این اسمها در جایگاه مرفوعی، منصوبی و مجروری قرار بگیرن علامتشون عوض نمیشه و فقط میگیم اینا یا محلا مرفوعن یا محلا منصوبن یا محلا مجرورن. ببین یعنی اگر ذالکه رو من بذارم تو جایگاه مبتدا، چه بذارم تو جایگاه مفعول، چه بذارم تو جایگاه مضاف الیه، همون ذالکه میمونه. این نشانه هایی که برای مرفوعی و منصوبی مجروری اینا رو نمیگیره. پس چی میشه؟ چون نشانه ها رو نمیگیره ولی جایگاه یا محلش اصطلاحاً حالا مرفوعی، منصوبی و مجروریه، ما میگیم اعراب این محلیه، یعنی محلا مرفوعه، محلا مجروره، محلا منصوبه. یعنی تو محل چیزی نشسته که باید منصوب باشه. اگر محل مجرور باشه ظاهر مثلا ذالکه نصب نشون میده، جری رو نشون نمیده، ولی ما میگیم محلا مجروره مثلا چون مضاف الیه. خب امیدوارم اینم فهمیده باشی. حالا بریم سراغ اینکه تک تک این نقش‌ها رو بررسی کنیم. محل اعرابی‌ها رو فهمیدی، حالا بعد بریم ببینیم که چطوری ما از اینا در جملات استفاده می‌کنیم، چطوری باید تشخیص بدیم که کی به کیه و چی به چه، نقش چه کلمه‌ای چی هستش. این چند تا نکته درباره جمله فعلیه. ببین اگر ابتدای جمله با جار و مجرور شروع بشه، تعیین نوع جمله به کلمه بعد از مجرور منتقل میشه. جار و مجرور گفتم اینا هستن که برای بیان یه سری از نکات، جهت‌ها، نمیدونم زمان و جنس و اینجور چیزا به کار میبرن. تو جلسه پیش اینا رو بحث کردیم. اگر این بیاد، خب جار و مجرور همیشه جار و مجروره، همیشه شبه جمله است، همیشه اعرابش مجروره و اصلا نمیتونی به من بگی که آقا چون اولین حرفش هم معمولاً چیه، یه حرف با یه اسمه، ما نمیتونیم بگیم بالاخره اینا اسمی است یا فعلیه. کلا جار و مجرور در اول جمله دیدی روش خط بزن، ببین کلمه بعدی چیه. اکلت و طعامی جمله با فعل شروع شده پس فعلی است، اینو خط بزن. با رجلون یاکلون جمله با اسم شروع شده پس اسمی است. پس ملاک ما این که بعد جار و مجرور چی اومده. نکته به شدت مهم، نکته فوق‌العاده مهمه و در کنکور سراسری به شدت رو این تاکید میشه و اگر اینو بدونی یک برگ برنده تو دستته، اینه که فاعل هیچ وقت بر فعل مقدم نمی شود، ولی خبر میتونه بر مبتدا مقدم بشه. ببین ما دو نوع جمله داشتیم، جمله فعلیه، جمله اسمیه. جمله فعلیه ارکانش فعل و فاعل، جمله اسمیه ارکانش مبتدا خبر. تو جمله فعلیه همیشه اول فعل بعد فاعل، همیشه اول فعل بعد فاعل، یعنی فاعل همیشه بعد از فعله. دنبال فاعلی بعد بعد فعل نگاه کن. میخوای بدونی فاعل کدومه، برو ببین فعل اومده بعدش چه خبره. همیشه بعد فعل دنبال فاعل بگرد. اسمی که قبلش اومده اصلا مهم نیست. ولی تو جمله نوع دوم یا جمله اسمیه میگفتیم مبتدا خبر دیگه. مبتدا یعنی اسم شروع کننده، ابتدا کننده جمله. میتونه خبر بیاد اول که میشه خبر مقدم، مبتدای مؤخر که با هم دیگهش بررسی میکنیم. حالا دو تا زیر نکته داره این که گفتیم همیشه بعد از فعل دنبال فاعلش بگرد، ممکنه بینشون فاصله افتاده باشه. حالا انواع فاعل داریم اینو بررسی میکنیم و اگه دیدی فاعل قبل از فعل اومده و جمله رو شروع کرده، پس جمله چیه؟ اسمیه است و اون فعل خبر جمله اسمیه است، و در حالی که خود اون فعل هم یه جمله فعلی دیگه یا از فعل به بعد شروع میکنه که احتمال خیلی زیاد فاعلش از نوع ضمیره، حالا یا ضمیر مستتره یا از نوع بارزه. میدونم یه سری نکات زیاده ممکنه نفهمی، ولی با من بیا تا آخر جلسه همه اینا رو من تو ذهنت جا میدم. خب اگر مفعول ضمیر متصل باشه حتما به فعل میچسبه و قبل از فاعل قرار میگیره. یادت من گفتم همیشه بعد از فعل ما فاعل داریم. بعد فعل اومدی نگاه کردی دیدی یه ضمیر داره دیده میشه. حالا ممکن از خود بپرسی این ضمیره چیه اینجا؟ ممکنه فاعل باشه، ممکنه مفعول باشه. این شواهد و قرائن جمله
محل اعرابی و از همه مهمتر ترجمه است که به تو کمک میکنه بفهمی آقا اون بالاخره چیه، فاعل یا مفعوله توی فعل‌های متعدی. ببین مثال رو نگاه کن. شاهد کل استازو، شاهده بر وزن فاعلم باب مفاعلت هست، ماضی هست، یک فعل اومده تو صیغه یک، همیشه خدا، حالا من میگم تو صیغه 1 4 7 13 همیشه خدا فاعل مستتره تو اون 4 تا صیغه. خب پس فاعل شو ضمیر مستتره، ضمیر پنهانی که اینجا دیده نمیشه. این ضمیری که بعدش اومده ضمیر مفعولی هست. آفرین. حالا یه موقع هست ما میگیم آقا اگر فقط شاهدکه اومده بود من میگفتم اینجا ضمیر مستتر فاعلشه. یه موقع هست نه اسم اومده به عنوان اسم از نوع فاعلیه، ولی مفعول از نوع حرف و از نوع ضمیر متصله. خب من میگم خب اول فعل بیاد، بعد مفعول بیاد، بعد فاعل بیاد. مثل اینجا فعل اومده، مفعول اومده، فاعل اومده. استاد تو را دید، نه اینکه تو استاد را دیدی. تو استاد را دیدی چی میشه؟ شاهدت الاستاذه، توی مذکر، یا مثلا انت شاهد انت استاذه که اینجا استاذ مفعول میشه، ولی خب اینجا استاذ چیه؟ فاعله. پس دقت کن به اینا. اگر مفعول ضمیر متصل باشه حتما به فعل میچسبه. یه نکته دیگه هم که خیلی جالبه این که گاهی مفعول خودش یه فعل، مفعول جواب چه چیزی را و چه کسی را بود دیگه. چه کسی را دید؟ مثلا اینجا استاد تو را. تو چه کسی را دیدی؟ استاد را. حالا مفعول بعضی وقتا خودش میتونه یه فعل، یه جمله فعلیه اصطلاحاً باشه. این منظور از جمله فعلی است. این مواقعی که بعد از ریشه قوله که همون قاله به معنای گفت که تو قرآن هم زیاده، مثلا قال عیسی ابن مریم گفت، یه فعل بیاد. قل یعنی بگو، از همون صیغه از ریشه قوله فعل امر. قل سیرو فی الارض، بگو در زمین گردش کنید. این هم یه فعل امره، این هم یه فعل امره. این یه فعل اومده سیرو، یه کلمه اومده قبلش، یک فعلی اومده از ریشه قبله. باید بپرسیم چه چیزی را گفت. فعل ما گفته دیگه، مفعولش میشه این که در زمین بگردید. ولی خب همیشه من گفتم در عربی هر کلمه یه نقش داره. حتی اگه اون جمله رو تو کلش بگیریم مفعول، ما منظورمون فعل جمله است. اون اولین کلمه‌ای که اینجا میفته است نقشو میگیره، بقیه برای خودش یه نقش دیگه. این جار و مجرور جدا تمام شد رفت. بین قل و سیرو داریم موندیم. حالا میگیم قل چه چیزی را گفت؟ این که سیرو برید بگردید در زمین، گردش کنید، سفر برید. سفر تجربه رو زیاد میکنه. سفر یکی از بهترین دانشگاه‌های عالمه که بهت یاد میده خیلی چیزها رو در زندگی. حالا حاشیه نریم. گفته اینکه قل بگو چه چیزی را گفت؟ اینکه بگردید. پس این سیرو خودش مفعول برای قل در حالت اول، ولی خودش هم یه جمله فعلی است دیگه. گفتم هر فعلی که میاد یه جمله فعلیه رو شروع میکنه. اصلا فرض کنیم قل نیست، سیرو فی الارض خالیه. خب یه جمله فعلیه است. الان این جمله فعلیه میگه بگردید. حالا کی بگرده؟ این واو یا ضمیر متصل و صیغه شماره 3 رو داره میگه، یعنی جمع مذکر غائب. قل فعل و فاعلش ضمیر مستتر هو، خود این ضمیر مستتر، فاعلش مفعولش سیروه، خود سیرو فاعلش آفرین هوه. حالا ممکنه بگی آقا مفعول سیرو کجاست؟ من اگر تو کلاس بودی نمیزدم پس کلت، میگفتم پسرم مفعول سیرو چیه؟ سیرو خودش فعل لازمه، اصلا مفعول نمیخواد، در حالی که خودش هم مفعول برای قول. پس حواست به اینها باشه. خب حالا که اینو فهمیدین نکات جذابو، با همدیگه حرکت میکنیم به سمت نقش‌های مختلف که انواع فاعل داریم، مفعول رو داریم، مبتدا، خبر و اینا رو با هم بررسی کنیم.